زنک، میدونم میخوایی هر چیز زودتر صاحب فرزند شوی. صبر کن، همش خوب میشود. بیا بهترش به خونه برمیگردیم. به هیچ کجا نمیرود. همسین و سالهای شما در این مدت 5 سال صاحب 2-3 فرزندی شدم. اما تو چی؟ خاله، اگر در نصیبمون باشد حتما یک روز نه یک روز صاحب فرزند میشویم. اما در نصیب تو نیست. از تشخیصم معلوم شد که عیبی تو بوده است، نه از دختری من. حیاتش را سوزاندی بیزاریات. آخران بار میپرسم، میروی یا نه؟ نه، من دیگر با تو زندگی کردن نمیخواهم. در کشاده میتوانی برآمده روی، میتوانی برآمده روی، میتوانی برآمده روی. من هر کاری کردم برای تو بود، آبروداری کردم برای تو بود. من از وقتی عشق دیدم دیگه خونه نه جای خودم بود نه جای تو بود. خودت زندگی تو خراب میکنی، داری اشتباه انتخاب میکنی. هنوزم همونی، هنوزم زیادی رو حرفای مردم حساب میکنی. سلام. سلام. ممکن است داره؟ بیا. آمدی زنک؟ خرسند نشم. من برای با تو زندگی کردن ناومدم، برای لباس هایم اومدم. زنک، آدمانی هستن که 15-20 سال زندگی میکنن بعد صاحب فرزند میشوند. صبر کن، خداوند به ما هم نصیب میگرداند. صبرم لبریز شد. من دیگر با تو زندگی کردن نمیخواهم. میدونم صبر تلخ است، لیکن میوه شیرین داره گفتن. من میرم. رسیدی کجا فرش که سخت برای خودت باورش. چی شد اون همه عشق، چی شد اون همه؟ ببین زندگیمون چی اومد سره. یه روز از تو دلگیر نبودم زیاد، میرفتی میگفتم دوباره بیاد. مگه آدم از زندگی چی میخواد؟ کار از کار گذشته. رسیدی کجا فرش که سخت برای خودت باورش. چی
چی شد اون همه عشق چی شد اون همه ببین زندگیمون چی اومد سرش یه روزم که داشتم گذاشتم به پات نیومد به چشماتمون از چشات حالا دیگه بگیر فایده از این خواهشات کار از کار گذشته یه روز از تو دلگیر نبودم زیاد میرفتی میگفتم دوباره میاد مگه آدم از زندگی چی میخواد کار از کار گذشته